والدین و خصوصا مامانا فکر میکنن که اگر تو درس خوندن بچه‌شون مداخله نکنن، خود بچه که اصلا به فکر درس و حساب کتابش نیست. یعنی میگن تا من مداخله نکنم، نشینم پای درسش، خودش که اصلا به فکر امتحانش نیست، خودش به فکر درس خوندنش نیست و بیخیال و بی‌اعتنا از کنارش میگذره. پس من مجبورم که تو درس خوندن بچم مداخله کنم. اما من امروز میخوام راجع به این قضیه صحبت کنم که مداخله کردن با نظارت کردن والدین تو درس خوندن بچه‌ها خیلی فرق داره. مداخله کردن چیزی هستش که در نهایت وابستگی میاره به پدر و مادر سر درس خوندن، اما نظارت کردن در نهایت مسئولیت پذیری برای خود بچه به همراه داره. دوستان خوبم سلام، من دکتر فرزانه بخشیان هستم و اینجا کانال روانشناسی کودک و نوجوان. اگر هنوز به جمع دوستان ما نپیوستین، ازتون دعوت میکنم دکمه سابسکرایب رو بزنید، زنگوله رو در حالت آل قرار بدید و به جمع دوستان ما اضافه بشید. من اینجا میخوام فرق بین مداخله کردن و نظارت کردن به درس خوندن بچه ها رو با 5 نکته مهم براتون مشخص کنم. به نظرم اگر شما از اون والدینی هستین که همیشه سر درس خوندن بچه‌تون باهاش مشکل دارین و فکر میکنین باید بشینین کنارش تا 2 نفری با هم دیگه درس بخونین، دیدن این ویدیو رو از دست ندین. بریم سراغ اصل ماجرا. نکته اول، مامان مداخله‌گر مامانی هستش که خودش شروع کننده و پیشنهاد دهنده برای درس خوندنه. یعنی خودش به بچه میگه که خب مامان من آماده‌ام، بیا دیگه الان با هم دیگه شروع کنیم. یا اگر الان نای با من درس بخونی من دیگه بعدش نمیام، الان زمانی که باید درس خوندن رو شروع کنی. یعنی خودش داره به بچه پیشنهاد میده و میگه که من آمادم تا با تو درس بخونم، تو قراره که همیشه با من درس بخونی و تازه تهدیدش هم ممکنه بکنه اگه الان نیای من دیگه بعدا نمیام. اما مامانی که نظارت میکنه کارش اینه که فقط میاد برای درس خوندن بچه به صورت روزانه برنامه‌ریزی میکنه. بهش یادآوری میکنه که مثلا الان تایمی هستش که باید درس خوندن رو شروع کنی، روی زمان شروع کردن نظارت میکنه و بهش اطمینان میده که اگر جای مشکل پیدا کردی من هستم، میتونی بیای و از من سوال کنی. نکته دوم، مامان مداخله‌گر میگه که من تمام دقتم رو میکنم تا تو اشتباه نکنی. یعنی وقتی که بچه داره مشق مینویسه، کلمه به کلمه اینو اشتباه نوشتی درستش کن. اگر داره متن رو میخونه این کلمه رو اشتباه خوندی درستش کن. یا اگر دوباره اشتباه کنی من اصلا کمکت نمیکنم که این واقعا برای بچه فقط ایجاد استرس میکنه. اما مامانی که نظارت میکنه اگر بچه کلمه ای رو در جمله اشتباه بنویسه بهش میگه مامان برگرد ببین کجا رو اشتباه نوشتی. اگر چیزی رو اشتباه بخونه بهش میگه به نظر تو کدوم کلمه رو اشتباه گفتی، بیا دوباره با هم دیگه تکرار کنیم تا ببینیم تو کجا رو اشتباه گفتی. به خودش اجازه میده تا اشتباه خودش رو پیدا کنه. نکته سوم، مامان مداخله‌گر برای بچه تعیین تکلیف میکنه که اول باید چه درسی رو بخونی، چه جوری درس رو بخونی و تا کی باید بشینی پای درس و حساب کتابت. یعنی به نظر من اول ریاضی تو بخون تا دیگه راحت بشی بذار کنار. اینجوری که من میگم بخون، اینجوری که من میگم دفتر بذار جلوتو بنویس، تا من نگفتم از جات بلند نشی. اما مامانی که ناظره میگه من مهارت خوندن و نوشتن و حفظ کردن رو بهت یاد میدم، اما روش یادگیری رو بیا با هم دیگه تمرین کنیم. نکته چهارم، مامان مداخله‌گر نیتش خیره ها، یعنی با نیت خیرخواهانه میاد صحبت میکنه، اما با این نیت خیرخواهانه از روی ناآگاهی بیشتر به بچه ضربه میزنه. مامان دیگه خوابت میاد، برو بخواب من بقیه‌شو برات حل میکنم. یا یه چیز بدتر که تو خیلی از مامانا رواج داره، اونایی رو که بلدی بنویس بقیه‌شو من بهت میگم. یا اونایی رو که میدونی تو انجام بده بقیه‌شو من واسط حل میکنم و تازه فکر میکنن که این کارشون خیلی به سود بچه هم هست. یعنی بچه به خودش به این اطمینان میرسی که خب من هر چقدر بلدم و مینویسم یا هر چقدر بلدم و انجام میدم، بقیه‌شو قطعا لازم نیست تلاشی بکنم برای یادگیری یا برای فهمیدنش، بقیه اونایی رو که مونده مامان انجام میده. اما مامانی که نظارت میکنه روی درس خوندن بچه بهش میگه من یه نمونه رو حل میکنم، تو بقیه رو بیا از اون چیزی که من حل کردم انجام بده. یا تا هر جا که بلدی رو تو خودش تنهایی انجام بده، بقیه‌شو با هم دیگه من کمکت میکنم، روش‌های یادگیری رو بهت میگم، نحوه درست نوشتن رو بهت میگم، بقیه‌شو خودت بیا انجام بده. و مهمترین نکته به عنوان نکته طلایی آخر قضیه این که مامان‌های مداخله‌گر خیلی به نحوه درس خوندن
یا بهتر بگم به کیفیت درس خوندن بچه خیلی ایراد میگیرن. اینو اشتباه نوشتی، دستتو چپ گذاشتی، چرا سرتو انقدر چسبوندی به دفترت، اینا رو اشتباه کامل انجام دادی، با اینجور درس خوندن آخر عاقبت به هیچ جا نمیرسی، اگه اینجوری پیش بری من دیگه اصلا کمکت نمیکنم. این طرز درس خوندن اصلا کلا اشتباهه، همه رو داری اشتباه مینویسی. اما مامانی که ناظره و فقط قصد نظارت داره سعی میکنه به نکات مثبت بچه توجه کنه، خیلی به کیفیت درس خوندنش گیر نمیده تا بچه دل زده بشه، خیلی کمالگران نیستش، به این فکر نمیکنه که بچه قراره هر روز 100% تمام تکالیفش رو انجام بده، 100% قراره نمره 20 بگیره. سعی کنید روی نقاط مثبت بچه تاکید کنید. چقدر امروز خوب نوشتی، درس امروزت از دیروز خیلی خوشخط‌تره، من احساس میکنم غلطایی که امروز داشتی تو موقع انجام دادن درسات خیلی کمتر از اینای دیروز بود. اینجوری بچه تشویق میشه تا تلاش خودش رو بکنه برای اینکه باز فردا نتیجه بهتری به دست بیاره، تو شما رو بیشتر راضی کنه. هر چقدر که شما به اون رو سرزنش بکنید، ملامت بکنید، با خودش میگه پس من هر چقدرم که پیش خودم تلاش کنم در نهایت که مامان راست میگه، من که به هیچ جا نمیرسم، یا تلاش من که فایده‌ای نکرده، اصلا ندیدی که من چه چیزایی رو امروز بهتر نوشتم. پس اینا میشه نکاتی که فرق بین والدین مداخله‌گر رو با والدینی که نقش نظارت روی درس خوندن بچه‌هاشون ایفا میکنن براتون مطرح میکنه. امیدوارم که تونسته باشم حق مطلب رو ادا کرده باشم و اگر والدینی هستیم که خیلی زیادی روی درس و مشق بچه‌مون تاکید داریم، سعی کنیم که این تاکید رو بیشتر رو جنبه نظارت بذاریم، نه رو جنبه دخالت کردن توی درس و مشقشون.